هیلین اوزل زره مرسینیده خطا زیلانه 26 ایلول'de قضای مزیدلی مرسینیده و مرکزی مهمی دولت ترکیه چالاکیه که آمی رو دروستنه. مرکزی رسنایش اوچاپمنی HPG پاره کرد که گریلای فدایی ساراگوی اروکن زلاله سبا جواب دایشی هیریش بسلاحی کیمیوی و گریلایان و هیریش و خوردایش زندانان ناچالاکی پیکردی. دولت ترکیه اتمسفره که ونا آوان کرد که زیکه ایولاتی ده همه چیان ویننی و هر جایده آجانی اینانستی. نید گریلای جینی سارا اوروکنه کویان را آمیوار تورا استخباراتی ترکی را بیارتی و پولیسان چالاکیه که پیکردی. نا چالاکی میانی رایدار و استخباراتی ترکیه ده پانیک و ترسک و پیل آوان کرد. رایداران سبا که ترسی خوب بلمنی دورنی دواتی که اینان کامیا کسانی که چالاکی پیکردی تثبیت کردی. اینان نامه زوزان طولانه دا اواشت به استخباراتی خوزی به حزب ناونی لایشگرای HPG رینا اینان ونگوید. بگوری HPG علاقه زوزان طولانه به چالاکی ریده چنیو حتی که HPG اشگرای دا دولت ترکیه کامیا گریلایانی که نا چالاکی رو دروست بی نیزاناینی. تنیو سناریو نوشت بی نویو ناوننو که استخباراتی ترکی و گریلایان چند ضعیفو. نا چالاکی از زیلانه یا هیرس هزیران 1996 یا درسیمی آناویری. زیلانه زیباوایی که پروفسیونلی استخباراتی ترکی درباز کرد میانی مراسمی ارتشا ترکی ده چالاکی پیکرد بی. زیلانه بنا چالاکی خود جواب دا بی کمپلوگران و کردستان ده بنگی روح فدای سرو پیواجوی کنه و امه بیاور وستش. شارو کرد ایرو قرکردی شیریده ربریو و خوورده و خانی زندانان زخت و اشکنجه استو جوان و جنی کردی هم هتی روحی و هم زیهتی فیزیکی را یعنی قتل کردنه. و گریلایان زی هر روجه سلاح و بمبه کیمیوی یعنی بکاراردنه. و نی همینان گریلا سارا اوروکن خطا زیلان سروخ و سبا شاری کردی فدا کرد و جواب دا همه هیریشان. اینان نپیامه که دای. هیریشی سنی بنی و ببی اولاد قهرمانی کردان دو به حقیقت زیلان و به روح فدای همه هیریشان تیک بری و هیوی آزادی یا شاری کردی به سرکوتشی تاجی در بکری. سارا اوروکن رومتی شاری کردیه.